شروع میتونیم با یه معرفی جزئی از خودتون داشته باشیم برای مخاطبین، یه بک‌گراندی از تجربیاتتون بگین که هم مخاطبین استفاده کنن هم توی این مسابقه باشه. خب وقتی این سوال از من میکنن معمولا سوال آسونی نیست برای جواب دادن، به خاطر اینکه شما میخوای 20 سال 30 سال رو بیای و به صورت جزئی به بقیه توضیح بدی یا شرح بدی یا بیان کنی. حالا از هر واژه‌ای میشه استفاده کرد. برای همین من بیشتر دوست دارم، یعنی اونجوری که دوست دارم تازگی این کار رو انجام میدم توی یه سال گذشته، اینه که آقا من از آخر شروع میکنم که یه شخصیه به اسم هومن جهانگرد و همیشه علاقه من بوده به رسانه، به تولید محتوا، به انتشار محتوا و الان رسیده به یه نقطه‌ای در 40 سالگی که تازه فکر میکنه اول یه راه جدیدیه و حالا با همراهی تو و حالا بقیه افرادی که دارن کمک میکنن و همراهی میکنن میخواد به یه هدفی برسه. هدف منم در واقع هدف ما توی سوشال آرت سیگنال یا هدف خود من که اینا با هم مسیرن، اینه که دوست دارم در نهایت یه مدیا پرسونالیتی باشم، یه شخصیت رسانه‌ای باشم. در کنارش دوست دارم سیگنال، چند روز پیشی که من پرسید که این سوشال آرت سیگنال به کجا میخواد برسه، که منم چون میدونستم پاسخ این سوال رو و قبلا بهش فکر کرده بودم و این خیلی مهمه که ما از قبل بیایم فکر کنیم به هرچی، به حد اکثر چیزایی که میتونی فکر کرده باشی تا این لحظه بهتره فکر کنی. چرا؟ چون وقت داری. حالا جوابش اینه که آقا سیگنال میخواد بشه یه تلویزیون، یک شبکه جهانی. خب یعنی ابتدا اصلا قرار بود اسمش باشه سیگنال میدیا گروپ، اما چون ما میخواستیم این رو در دبی ثبت کنیم، اگه اسم میدیا رو میذاشتیم اون وقت بعد میرفتیم یه سری مجوزهایی میگرفتیم، یه سری هزینه هایی میکردیم که خب در ابتدا برای ما توجیه پذیر نبود. یه کار اقتصادی میخوای شما بکنی، اگه اول باید ببینید چه سرمایه گذاری داری انجام میدی، در واقع ریسکت رو هم باید در نظر بگیری. هرچی بیشتر سرمایه گذاری بکنی، خب این آمارش وجود داره دیگه، از یک تعداد کسب و کارهایی که توی یک سال شروع میکنن درصد عمده‌ایشون فیل میشن. خب پس شما برای اینکه به نتیجه برسی باید هم حساب شده کار بکنی هم ریسک رو انجام بدی. خب پس قرار بود باشه سیگنال میدیا گروپ. حالا از هومن جهانگرد میپرسی، هومن جهانگرد یه آدمیه که من یادم چشمم رو که باز کردم اولین چیزی که تو ذهنم میاد فکر میکنم یه تصویر تلویزیونی بوده. هممون همینه دیگه. حالا من توی ذهنم برای خودم همیشه فکر میکنم جام جهانی 90 بود، چون من 5 سالم بوده در جام جهانی 90 و آدم به سختی قبل 5 سالگی 4 سالگیش رو یادشه. و خب ما با این شرایط بزرگ شدیم دیگه، با این شرایط که در مسیر رشد و توسعه رسانه بودیم. یا بعدن حالا چند سال بعد اینو پدرم برام تعریف کرد که روزی که پدرم اینا تلویزیون خریدن، روزی بوده که رئیس جمهور آمریکا آیزنهاور به تهران می اومده و قرار بوده گویا رادیو تلویزیون ملی ایران اون موقع این رو مستقیم پخش بکنه و اینا میرن تلویزیون میخرن. یعنی یه خاطره ایه که ورود رسانه به منازل توی ذهن همه مونده. یعنی طرف یادشه که آقا کی تلویزیون خرید. و این در واقع شاید در اون خانواده، اون پدر من یا اون افرادی که دوره منم بودن وجود داشته. حالا کار ایشون هم تو این زمینه بود، در واقع اینفورمیشن سرویسز بود، به هر حال هم از نظر سخت افزاری هم از نظر نرم افزاری و اینا همه دست به دست هم داد تا من علاقه‌مند بشم به رسانه. خب تو مرحله اول شما گفتین که خودتون دوست دارین یه مدیا پرسونالیتی باشین. درسته. اون سوشال آرت سیگنال هم باید اون لحن خاص خودش رو، اون تون خودش رو داشته باشه اصطلاحاً. درسته. شما دوست دارین این لحن و تونی که سوشال آرت سیگنال داره چه جوری باشه؟ مثلا خودمونی باشه، یکم جدی باشه؟ چه لحنی رو دوست دارین مردم وقتی سوشال آرت سیگنال میشنون چه حسی داشته باشن؟ اینجوری بگیم. خب
وقتی که یه بیزنسی راه میفته، خصوصا مثل ما، مثل سوشال آرت سیگنال، حتما این تونش مهمه که چه جوری باشه. الان زمانه یه جوری شده که دیگه شما نمیتونی خیلی لحن رسمی داشته باشی. یه مثالی بزنم با یکی از اقوام که حالا میشناسی، بکنم 10-11 سالشم هست، صحبت میکردم چند وقت پیش. پیغام داده بود روی گوشی من به شماره دبی، و خب چون شماره دبی در واقع شماره ایه که مشتریای سوشال آرت سیگنال حالا از اینستاگرام جاهای دیگه که میان به اون پیغام میدن، و یه پیام خودکار داره یا اتوماتیک مسیج هست که میگه که آقا سلام چطوری، مثلا اینجا سیگنال ما زودتر از اون چیزی که فکر کنی جوابتو میدیم. بعد پیغام داده بود، خب نمیدونست اصلا، من عکسمو عوض کرده بودم دیگه، اون چون گوشی من بود، خط من بود، داره شده خط سیگنال، و این پیام خودکار براش رفته بود. بعد دیدم خندیده، گفتم که حالا برای چی میخندی؟ بعد به من گفتش که این بیش از حد رسمیه، و بعد تازه من فکر میکردم رسمی نیست. میخوام بگم که لحن ما، اولا ما نمیتونیم بیایم دیگه بگیم آقا ما یه لحن ثابت داریم. چرا؟ چون فضا خیلی با سرعت زیادی داره عوض میشه. یعنی تکنولوژی یه جوری داره پیشرفت میکنه که اون دفعه فکر کنم به خودت میگفتم، داشتم CNBC نگاه میکردم، آقای الکس اوهینین که بنیانگذار یا هم بنیانگذار ردیته، داشت میگفت من شبا که میخوابم صبح پا میشم، اون لحظه که بیدار میشم دنبال اینم که الان چه اتفاقی افتاده که من نفهمیدم، و این منو یه مقدار نگران میکنه چون دارم عقب میافتم، یه آدمی در اون حد. و این ما رو به اینجا میرسونه که اولا یه لحن ثابت نمیتونیم داشته باشیم، اما برای شرایط مختلف میتونیم یه لحنی رو انتخاب بکنیم. برای همین ما اومدیم در سوشال آرت سیگنال اصلا 2 تا هویت بصری درست کردیم. اگه دیده باشی یه دونه صورتی داریم و فیروزه‌ای و حالا با ترکیب سفید، یه دونه هم مشکی طلایی داریم. چرا؟ چون اصلا برندها دیگه از این فاز رد شدن که بخوان خیلی در واقع استاتیک باشن، ثابت باشن، داینامیک نباشن. باید داینامیک باشه، باید منعطف باشی. برای همین ما مثل همین امروز که میگفتیم آقا چی بپوشیم، چه لباسی بپوشیم، اینا میگم من یه تیشرت پوشیدم به خاطر اینی که شاید مثلا 10 سال پیش بود من الان کراوات زده بودم و اینا، ولی به نظرم اولا نیازش باید باشه. میدونی به نظر من اون چیزی که کارو را میندازه الان اون از همه مهمتره، و اون لحن ما میشه یه حالت اسمارت کژوال، مثل همون تیپ ما. یعنی یه لحنی که هم خودمونیه، هم اونجایی که لازمه یکم کمتر خودمونیه، یا اونجایی که خیلی لازمه بیشتر خودمونیه، ولی میتونم تو این بازه تعریفش بکنم. بحث تیکی تاکای سازمانی که همیشه حالا به منم میگین، خودم خیلی یاد گرفتم و تاثیر رو من گذاشته، دوستم اینو با مخاطبای ما هم در میون بذاریم. قسمت اول این مصاحبه است، چون نمیشه یه موضوعی رو 20 سال رو توی مصاحبه 1 ساعته 2 ساعته گنجان، درسته؟ و امروز صبح که داشتم فکر میکردم با خودم به همین قسمت در واقع مواردی که ما با هم داریم یا چیزایی که یاد گرفتم فکر میکردم، یکیش همین تیکی تاکای سازمانی بود. خب همونطور که میدونی من خودم خیلی به فوتبال علاقه‌مندم، و زمانی هم که ما دیگه یادمون میاد فوتبال دیدن، و من یورو 92 یادمه، میگم جام جهانی 90 رو خیلی یادم نیست، ولی خب طرفدار آلمان بودم همیشه، به خاطر اینکه خب آلمان قهرمان جام جهانی شده بود و همه میگفتن آلمان قوی ترین تیمه، یا آرژانتین قوی ترین تیمه، یا برزیل. به هر حال بین این 3 تا تیم معمولا انتخاب می‌کرد، یا ایتالیا. مثلا ما یه دوستی داشتیم الان اتفاقا همین الان استانبول هم هست، این از اون موقع هلندی بود و همیشه یه انگشتی به سمتش می‌گرفتن این بیچاره رو که هلند از کجا بود. هلند هم تیم خوبیه دیگه، 74 78 2 تا جام جهانی پشت هم میره فینال. حالا درسته به میزبان هم میبازه و بعداً هم حالا 2010 هم میره فینال، باز به اسپانیا میبازه.
ولی خب اب نداره، هلند هم تیم خوبیه، یعنی شما نباید تعجب بکنید که چرا یکی طرفدار هلنده، ولی میگم دور و بر این تیم‌ها بودن دیگه. و این فوتبال و ترکیبش با اون رسانه که تلویزیون فوتبال نشون میداد، خب تو همیشه داشتی نگاه میکردی دیگه. حالا هر فوتبالی قدیم که هر بازی نشون میدادن هر وقت شب میتونستی نگاه میکردیم، چون 2 تا کانال 3 تا کانال بیشتر نبود، 2 تا کانال بود و بازی ها خلاصه شده بود و این داستان ها. خب پس این فوتبال در به وجود اومدن شخصیت هومن جهانگرد و امیرسام قادسی و خیلی های دیگه تاثیرگذار بوده و 70-80% آدمایی که تو دور و برت دیدی بزرگ شدی و همین الان هستن فوتبالی هستن. خیلی آدمای کمی ان بیان بگن که آقا من اصلا فوتبال دوست ندارم. دوستم نداشته باشه اسم مارادونا رو شنیده، اسم پله رو شنیده، اسم زیدان رو شنیده، میدونی؟ و حالا به مرور که اومدیم جلوتر و حالا مربیای جوانتر اومدن، مورینیو اومد، بعد خب همزمان گواردیولا اونجا رشد میکرد توی بارسلونا و این تقابلشون و اون پاسهای زیادی که میدادن، خب این تیکی تاکا یه روشی شد برای بردن، یعنی یه شیوه بردن بود. از اون ور یه شیوهی داشتیم میگفتن دفاع اتوبوسی. خب حالا اون دفاع اتوبوسی خیلی شاید برای بیزینس توی کار ما جواب نده، اما تیکی تاکا به این معناست که آقا پاس بدیم و با هم به سمت دروازه حرکت بکنیم. خیلی وقتا باید پاس به عقب بدی ولی توپو از دست ندی. و توی جاهای مختلفی که کار میکردم این مفهوم چند ساله من استفاده میکنم، قبلش هنوز این رو نفهمیده بودم. چون اولا ما راجع به محیط در واقع فضای کاری ایران صحبت میکنیم. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که من تجربه کاریم در ایرانه، بغیر از این 1 سال گذشته. اون مثلا 18 سال 19 سال قبلش طبیعتا تجربه من در مورد ایرانه، اونی که هلنده در مورد هلنده، اونی که دبی در مورد دبی، اونی که آمریکا در مورد آمریکا. خب بنابراین ما راجع به اون فضایی که درش هستیم صحبت میکنیم. مخاطب ما باید این در واقع درک رو داشته باشه، این هوش رو داشته باشه. مخاطب آگاه مخاطب ماست، کسی که میدونه هومن جهانگرد داره صحبت میکنه، داره راجع به فضای کاری در ایران صحبت میکنه. من میدیدم آقا در هر جایی میرفتیم کار بکنیم هیچ درکی، حالا هیچ درکی بگم بده، بسیار درک کمی از کار تیمی وجود داشت. خب همه افراد میخواستن همه کارا رو خودشون بکنن و اینم بزنن به نام خودشون. خب و هیچ اون حرکت انجام نمیشد. میذاریمش کنار. بازی تیم ملی فوتبال کشورم رو نگاه میکردم، حالا مربی خارجی هست، اونا میبینن دیگه وقتی که تو فوتبالیست حرفه‌ای هستی در معرض اون اطلاعات فوتبالی هم بیشتر قرار داری. میدیدم یه پاس به عقب ساده نمیتونیم بدیم، یعنی توپ حاضر بودیم لو بدیم اما یه پاس به عقب ندیم. خب و اون دیدگاهه با اون چیزی که توی بازی ساعت 11 شب میدیدم تو چمپیونز لیگ، با اون بازی که از تیم ملی کشورم میدیدم، با اون چیزی که تو اون شرکت میدیدم، اینا با هم تضاد داشت. پس من داشتم میدیدم دیگه، من مخاطب آگاه، برام اهمیت داشت چی میبینم. خب پس میدیدم اینجا یه تفاوتی هست و الا اون پاسی که بازیکن بارسلون میده، اون 700 تا پاسو ایرانی هم میتونه بده. مشکل از کجاست؟ از اون منتالیتی، اون دیدگاهیه که از بچگی یاد نگرفته که باید بازیکن تیم باشه توی سفر، توی زندگی، توی فقط فوتبال نیستش که. خب و این دیدگاه به مرور، حالا منم که بزرگ میشدم میدیدم آقا ما کشورمون دچار مشکله، اصلا کار تیمی نمیتونیم بکنیم. هیچ کار تیمی، یعنی شما میخوای با چند نفر، هنوزم همینه متاسفانه، با چند نفر میخوای برنامه ریزی بکنی برای یک کار، قطعا دچار مشکل میشی. منم های مختلف میاد، من بهتر میدونم ها میاد. خب و اینا ضد تیکی تاکاست. برای همین من اول که با تو شروع کردم خب به در واقع بلوغی رسیده بودم از نظر فکری که آقا همون روز اول به تو بگم آقا این تیکی تاکای سازمانیه. یعنی من یه موضوع برای تو میفرستم، تو یه مطلب میفرستی، من میخونم، اصلاح میکنم، برای تو میفرستم، تو میخونی، 2 تا نکته تو بهش میگی، بعد میریم سراغ طراحی عکساش و همینجوری این در این رفت و برگشته به سمت اون دروازه که حالا مثلا میخوایم یه پستی درست کنیم. اون هدف ما، اون گول ما، خب میشه اون پسته، میشه اون این مصاحبه، اون
نمیدونم پیجه، اون وبسایت، اون مشتریه و همینجوری میریم جلو. که خواستم این توی در واقع چرا؟ چون تو هم آدمی هستی که خب فوتبال خیلی دوست داری و منی که کارم ارتباطاته باید من بفهمم که چجوری باید با تو صحبت کنم که تو متوجه بشی. خب اگر تو بسکتبالیست بودی باید میرفتم یه مثلا چه میدونم اصطلاح بسکتبالی می آوردم. چرا؟ چون هدف از بیان فقط این نیست که من زمان رو بگذرونم، هدف اینه که تو متوجه بشی خب و بیشترین میزان فهم رو هم داشته باشی. چون در وقتی من دارم بیان میکنم تا به گوش تو میرسه و تو پردازش میکنی یک مقدار از پیام گم میشه. هر چقدر هم من باهوش باشم توی شنونده و من گوینده هر چقدر دانا باشم، پس من باید بیشترین تلاش رو بکنم در ارسال دقیق و صریح پیام و این تیکی تاکای سازمانی از اونجا میاد. حالا که گفتیم مشتری، من این سوال خودم خیلی برام سوال جذابیه جوابش رو بشنوم که تا حالا شده یه همکاری داشته باشیم با کسی که نتیجهش موجب این شده اصلا مدل ذهنی اون تفکری که راجع به همکاری یا پروژه ها داشتیم تغییر بکنه یا چیزی یاد بگیریم ازش؟ اینطوری میخوام این سوال رو جواب بدم که فکر میکنم افرادی که با من همکاری کردن تفاوت مدل همکاری رو متوجه شده باشن و از اون طرف افراد کمی بودن که من باشون کار بکنم و لذت ببرم و یاد بگیرم، اما بودن همیشه توی مسیری که اومدیم خودمون تنهایی به اینجا نرسیدیم. خیلی وقتا اصلا یه کسی لازم نداشته چیزی رو به ما بگه، یاد بده، اشاره کنه. بنابراین اونایی که هیچ چیزی نیاز نداشتن ولی دست ما رو یه جا گرفتن، یه راهنمایی به ما کردن، اونا خیلی ارزش دارن. ما الان به خاطر اونا اینجاییم، به خاطر اون راهنمایی ها. و الان خیلی ها سعی کردن که به تو راهنمایی نکنن، چوب لای چرخ تو بذارن، به خاطر اینکه این، حالا باز در مورد ایران بریم صحبت کنیم، این متاسفانه نمیخوام بگم طبیعته، چون اگه بگم طبیعته اون وقت نمیتونم عوضش بکنم، بگم آقا ذات طرف اینجوریه، نه، مال همون آموزش ندیدن است. مال همینه که بچه از مثلا 6-7 سالگی وقتی که در کنار پدرش یا مادرش دارن رانندگی میکنن، میبینه پدرش ورود ممنوع میره، میبینه پدرش آشغال میریزه، میدونه پدرش توی خونه پشت سر یکی دیگه داره حرف میزنه، یه چیزی میگه این کارو بکن اون کارو بکن و اینا درونی میشه برای طرف. برای همینه که میگن جلوی بچه خیلی کارا رو نکن، خیلی حرفا رو نزن، چون همونو یاد میگیره. و ما متاسفانه، خودمو نمیگم، خیلیا نه دیدیم نه شنیدیم. خب چجوری میخوایم یاد بگیریم؟ برای همین آدمایی که تاثیر گذاشتن روی من توی این شاید 20 سال گذشته شاید به عدد انگشتان یک دست باشن، ولی بله بودن افرادی که اصلا باعث شدن که من اینجایی باشم که الان هستم. من اگر یه سال و خورده ای پیش، مثلا اسفند 1402 بود که به هر حال هممون توی زندگی میرسیم به یه دوراهی و حالا دوراهی خوبه، چند راهی هاست که سخت داره. به دوراهی مسئله نیست، 10 راهیه که مسئله ساز میشه. 10 تا راهه ولی یکی رو باید بری. برای همین همیشه میگن که انتخاب زیاد هم خوب نیست، چون شما رو دچار مشکل میری خرید توی مغازه 100 جور لباسه، همش بعد 5 دقیقه میگی آقا من میخوام همه اینا رو بخرم. نمیتونی همه اینا رو بخری، بعد بری خونه‌تو بفروشی بیاری همه لباسا رو بخری. برای همین منم توی اون دوراهی‌ها خیلی وقتا ممکن تصمیم اشتباه گرفته باشم، بعداً فکر کردم. اما مثلا اگه یه سال خورده‌ای پیش که به دوراهی رسیدم، راهنمایی نمی‌کرد کسی، دستمو نمی‌گرفت، چون من دستم دراز کرده بودم. تو باید خودت پذیرا باشی تا یه نفر بخواد بهت کمک بکنه. و من اگه به خودم بگم نه من میدونم، من مسیری که میرم بلدم، همین کارو میخوام بکنم، اگر سوالای درست رو از خودم نپرسم، قطعاً همیشه یه سری جواب از پیش آماده به اون سوالای عادی که از خودم میکنم دارم.
اگه تصمیم نگرفته بودم تغییر بکنم، مسیر رو تغییر، اصلا امروز اینجا نشسته بودیم با هم مصاحبه کنیم. با هم همیشه می اومدیم استانبول، میزدیم، میرقصیدیم، خوشحالی میکردیم، اما با هم این تجربه کاری رو نداشتیم. چرا؟ چون همون آدمه یه روزی حالا به یه دلیلی، حالا به یه طریقی سر راه ما سبز شد و دلش خواست که ما رو راهنمایی کنه، منو راهنمایی کنه و خودش هم به من گفت من هیچ نیازی ندارم این راهنمایی رو به تو بکنم، اگه دوست داشته باشم به تو راهنمایی میکنم. و حالا دوست داشت و منو راهنمایی کرد و منو دستمو گرفت و کشید. خیلی وقتا آدما وقتی موفق میشن این قسمت ها رو نمیگن. یهو میبینی طرف موفق شد، بعد میگی چه جوری موفق شد؟ من کار کردم، تلاش کردم، هر شب 6 صبح رفتم سر کار، 60 شب برگشتم خونه، روزی 1 دقیقه خوابیدم. اینا نیست. میگه همه ماها رو یکی یه جا گرفته کمک کرده. همین ایلن ماسک، بیل گیت، اینا همشون بچه پولدار بودن. اینا رو هم حتما یه نفر کمک کرده، در کنار یکی قرار گرفتن، جسارت هم داشتن، ریسک پذیری هم داشتن، پول رو هم داشتن، بابای پولدار رو هم داشتن، ترس نداشتن از اینکه اقدام کنن. چه اتفاقی؟ اقدام کردن و به نتیجه رسیدن. خب بنابراین آره افرادی بودن، حالا من شاید اسم نمیخوام بیارم چون ممکنه اون افراد دوست نداشته باشن، ولی سال 89 یا 90 بود من وارد یه مجموعه شدم، زیر مجموعه که از شرکت‌های مشهور تبلیغاتی در ایران که اون موقع یه وبسایتی رو در واقع راه اندازی کرده بود. هنوز دیجیتال مارکتینگ تو ایران اصلا خیلی باب نشده بود، تازه اینترنت ها از سمت از در واقع دایالاپ و اون وضعیتی داشتیم، اون سر و صدایی که میکرد و وصل میشد با سرعت، من یادم 4 کیلوبایت پر سکند، 5 کیلوبایت اینا سرعت دانلود ما این بود. مثلا یعنی به 10 کیلوبایت هم نمیرسید که بعد من اینترنت پوینت تو پوینت، یکی دوستانم از ایران داشت مهاجرت میکرد، این مودمش رو به ما داد و ما از این استفاده میکردیم. من سرعتم رسیده به 15 و تازه میشد یه چیزی دانلود کرد، چون با اون سرعت 4 کیلوبایت در ثانیه یه چیز 4 مگابایتی رو خود حالا بعدا حساب کنید ببینید چند طول میکشه. و این شرکت من رو به عنوان، چون من زبان انگلیسیم خوب بود، یعنی یکی از دلایلی که من تونستم پیشرفت بکنم و این بود که من زبان انگلیسیم به خاطر اینکه پدر و مادرم زبان انگلیسیشون خوب بود خوب شد و این شانسیه، چون من که نمیتونم پدر و مادرم رو انتخاب کنم. مثلا من دنیا بیام خب پدر و مادر من فرانسوی بلد باشن، آلمانی بلد باشن، خب اینا بلد بودن دیگه، حالا اگه فرانسوی بلد بودن من فرانسوی یاد میگرفتم. خب و حالا همیشه اصرار داشتن من برم کلاس زبانم رو در واقع بهتر بکنم و همین باعث شد که من اونجا به عنوان یه مترجم، من روزنامه‌نگاری هم خونده بودم و انگلیسی هم خوب بود، پس این دوتا با هم یکی شد. من رفتم اونجا در، حالا اسمشو میگم MBAnews.ir که زیر مجموعه شرکت اشاره بود اون موقع، الان شرکت DNA یونیون هست که در واقع بنیانگذارش و مدیر عاملش مشهور است در ایران آقای ناصر پاشاپور، که میگی از آدمایی که بهت کمک کردن یکی از اون افراد همین آقای پاشاپور بود که با رفتارش، با صحبت کردنش، با اون آرامشش در اوج عصبانیت و ناراحتی و با اون احترامی که به همکاراش میذاشت، و همه زیر دستاش بودن ولی من حس نکردم زیر دستشم، میدونی؟ و اون حسه برای من ارزش داشت خیلی. و مثلا من یه مثالی بزنم براتون، ما یه شنبه ها بود نمیدونم جلسه داشتیم 10 صبح و محل در واقع کار ما میدان شیخ بهایی بود. من 10:01 رسیدم و در وا کردم و همه نشسته بودن و آقای پاشاپور رو هم گفتش که هومن جان 10:01 است، هفته دیگه انشالله میبینمت. من اونجا یاد گرفتم که آن تایم بودن در بعضی از مواقع چقدر اهمیت داره. برای سر کار رفتن، جلسه کاری داشتن، شما باید آن تایم باشی. وقتی گفتن 10 نیا، یه رو به 10 بیا، 9:30 اونجا باش. هیچ وقت کاریش بکن که دیر نشه، 1 دقیقه دیر بشه بگی من 1 دقیقه دیر اومدم و نه 1 دقیقه دیر رفتم، رام ندادن دیگه. و بعد اینو من اونجا یاد گرفتم از این آدم، خیلی قشنگ
خیلی هم مهربان به من این رو گفت. من هیچ مشکلی هم هفته بعد اومدیم اصلا نه به من گفت که هفته پیش چی شد. میدونی همون موضوعی که چند روز پیش به تو میگفتم، ما باید سعی کنیم عبور کردن رو یاد بگیریم. یعنی اگه یه کسی یه چیزی به ما میگه گیر نکنیم اون تو، عبور کنیم، رد بشیم ازش. و همونجا با یه آدمی آشنا شدم به اسم آقای نامق، آیدین نامق، که حالا هر جایی هست امیدوارم که شاد و سلامت باشه. چند ماه پیش اتفاقا دیدیم همدیگه رو. حالا سعی میکنیم این آدما رو آدم چند وقت به چند وقت ببینه، یادی از گذشته بکنه. خب داستانی که دارم میگم مال 15 سال 14 سال 15 سال پیشه. ایشون سردبیر ابزار اقتصادی بود و از آدمایی بود که باعث رشد و پیشرفت من شد. اون آدمایی بودن به من کمک کردن، اونایی تو ذهن منن که چوب لای چرخ من نشدن. مثلا من در بانک خاورمیانه کار میکردم و یه روز دیدم که خب من چی میخوام از این کسی که رئیس منه اینجا دیگه یاد بگیرم، چون ممکن بود توی قضیه چاپ یه چیزایی داشته باشه به من یاد بده، اما تو بقیه موارد من از اون بهتر بودم، من از اون بهتر میفهمیدم. من چون میتونستم برم منبع انگلیسی رو بخونم، اما من ارتباطات اون رو نداشتم. اون هنوز اونجا مدیر روابط عمومیه. اگه من اونجا مونده بودم، خب من الان هنوز یه کارمندی بودم اونجا، حالا نمیدونم، حالا با یه عنوانی، معاونی، نمیدونم معاون رئیسی، معاون مدیری، اما اون چیز من نبود. اون هدف من این نبود که یه جایی 20 سال 30 سال. خود پروژه‌ای که انجام میدیم بعضی اوقات خب ممکنه از لحاظ فنی اصلا ساختاری خیلی پروژه خوبی هم باشه، درسته، ولی حسی به قول معروف حال نمی‌کنه. میگه آقا نمیخوام. دیروز هم اتفاقا اشاره کردیم که پروژه آماده کرده بودیم، بعد دیدیم خیلی دوست نداشتیم، پخشش نکردیم. آفرین. آره، راجع به چیز سیگنال ها با هومن جهانگرد که قسمت آخر سال گذشته رو من ضبط کردم، خیلی هم قشنگ شد و زیبا شد و چند دفعه گوشش کردم، اما دوستش نداشتم. احساس می‌کردم که این اون چیزی نیست که من میخوام. یعنی وقتی من، حالا جالب اینو بگم، چون سیگنال ها با هومن جهانگرد وقتی شروع شد همزمان شد با انتخابات آمریکا، یعنی نوامبر بود. خب میخوای توضیح بدیم که اصلا این سیگنال ها چیه؟ آره خوبه. حالا چون افراد احتمالاً دنبال میکنن و منو با این سیگنال ها میشناسن خیلیا، و اصلا وقتی اینو راه انداختم خیلی بهم میگفتن هومن سیگنال. چطوری سیگنال؟ اینا برای من در واقع تجربه‌ای که من داشتم بعد از ایجاد این سیگنال. حالا قبلش چی بود؟ خب به هر حال ما الان سال هاست در شبکه‌های اجتماعی هستیم. من 2008 فیسبوک داشتم و خب از همونجا کار در واقع این شبکه ها که الان تو داری نیو میدیا میخونی و منم مثلا یه جورایی مدیا خوندم دیگه، اینها باعث شد که نیاز من برای این که بخوام روزنامه نگار باشم و بروم در یک روزنامه ای کار بکنم رو از بین برد. نیاز، یعنی همه چیز ما یه آشنایی داریم آمریکا زندگی میکنه و سالها پیش، چون من آدمی بودم که گوش میکردم، در واقع اون گوش شنوا رو داشتم. حالا که وسط حرفام دوست دارم اینو بگم، اون میگفتش که پوشش آدما ربطی به مسائل اعتقادی نداره. اگر در فلان، اسم میارم به خاطر اینکه نمیخوام مسئله ساز بشه، در فلان کشور خیلی لباس میپوشیدن به خاطر این بوده که انقدر اونجا آفتاب با شدت میتابیده که اگر اون لباس رو نمیپوشیدی جزغاله میشدی. خب پس نیاز خیلی مهمه. خب نیاز تعیین کننده است. حالا فیسبوک اومد، پس من هومن جهانگرد که روزنامه نگارم بودم، خب دلم میخواست خب به هر توی نشریه فعالیت بکنم و اینا، و میکردم. من سال 85 بود توی یک نشریه کار میکردم، اونجا به عنوان مترجم به اسم اندیشه رسانه. این مجله مال صدا و سیما بود و سردبیرش هم آقای حمیدرضا ابک بود که از روزنامه نگاران برجسته ایرانی هستن. هر جا که هستن امیدوارم که حالشون خوب باشه. از دوستان خیلی خوب من هستن و من یاد گرفتم از ایشون واقعا، و نویسنده بسیار قهار اونجا کار میکردم. ولی با اومدن چیزهایی مثل فیسبوک و بعدن اینستاگرام و اینها، خب من
خودم تولید میکردم، همونجا هم منتشر میکردم. خب مخاطب همونجا بود. خب نیاز نداشتم برم توی روزنامه کار بکنم، مطلب بنویسم اونجا در بیاد، صبح برم دکه اونو بردارم ببینم. میدونی همونجا مینوشتم، همونجا میخوندم، همونجا ادیت میکردم. خب و بعد این حالت انتشار اخبار درست خب و مهم رو توی چند سال گذشته خیلی آمدن به من گفتن که ما اصلا اخبار رو از طریق تو دنبال میکنیم. اونجا از طریق این که من شنیدم اونا این حرف رو من میزنن، من فهمیدم که این اثرگذاری رو دارم. خب یک کردیبیلیتی دارم، یه اعتباری دارم، چون رسانه باید اعتبار داشته باشه. خیلی از این رسانه‌های زرد هستن، اینطوری شد اونطوری شد. یه بار من اینو مثال براتون نمیدونم زدم یا نه، رفته بودیم روزنامه بخریم، دانشگاه میرفتم، سال 82 یا 83 بود، نوشته بود که زیدان در راه ایران، یه همچین چیزی. خب منم عشق زیدان و اینا، روزنامه رو خریدیم، دیدیم آقا این مثلا هواپیماش از روی ایران قراره رد بشه. خب و من اونجا تازه یه چیزایی رو خب تو کار رسانه میکردم، درسشم میخوندیم، این تیتر تو ذهن من موند که آقا همین قدر میتونه یه چیزی ببخشید چرند باشه. خب بی ربطه ولی در این حال درست بود، ولی اصلا قرار نبود بیاد ایران، چون من اصلا حرفه‌ای نیست دیگه. اصلا حرفه‌ای نیست. یعنی و خیلی مهمه اینی که بتونی تو اصطلاحاً تشخیص سره از ناسره یا اون کشیدن خالصی از ناخالصی ها بیرون، ناخالصی رو باید دور بندازی. تو رسانه در همه چی. خب شما اگه سواد رسانه‌ای به اندازه کافی نباشه، هر خبری رو که منم تا حالا 2-3 دفعه ممکنه تو این 20 سال توی چالش افتاده باشم که یه چیزی دیدم سریع فرستادم برای یه کسی، چون شما دچار یک در واقع هیجان لحظه‌ای میشی و اون هوشت میاد پایین. همون مسئله هوش هیجانی که خیلی وقتا مطرح میکنم که ممکنه اینو برای افراد مختلف بفرستی و شایعات همینجوری منتشر میشه. خب و بعد من دیدم که افراد میگن که آقا ما اخبار رو از تو پیگیری میکنیم. خب و بعد من همیشه این تو ذهنم بود، برای همین این باعث شد که من همیشه سعی کنم اگر چیزی میذارم حتما فکر کنم این معتبرتر باشه. دوباره 4 نفر دارن اینو نگاه میکنن، این 4 نفر میرن به 4 نفر دیگه میگن، بعد اگه من 2 تا خبر اشتباهی بذارم، خب اون وقت میرن میگن که آقا این که همش داره چرت و پرت منتشر میکنه. از اون وقت خب یه سری سیگنال ها رو هم من دریافت میکردم، حدس میزدم که آقا این اتفاق میفته. مثلا در سال 2016 اکثر آدما حالا به دلایل مختلف فکر نمی‌کردن که ترامپ رئیس جمهور آمریکا بشه، اما من حس می‌کردم که این اتفاق میفته. حالا به خاطر اتفاقات جمعی جهات رو که نگاه می‌کردم می‌دیدم که این اتفاق میفته. برای همین ممکنه خیلی وقتا آدما فکر کنن که من طرفدار این آدم هستم یا طرفدار این تفکر هستم، اما نه، من بیشتر طرفدار اون چیزی هستم که قرار اتفاق بیفته، در مورد اون صحبت میکنن. مثلا ممکنه طرفدار رئال مادرید باشم، اما داره با بارسلون بازی میکنه، میگم آقا مثلا ضمن احترام برای همه رئالیا، ولی به نظرم امشب بارسلون میبره. این ربطی به طرفداری من که از چی خوشم میاد یا چی خوشم نمیاد نداره. من ترجیح میدم اون چیزی رو که اتفاق میافته رو زودتر بفهمم تا اینکه بخوام بر مبنای احساسم، حسم، اون چیزی که دوست دارم تصمیم بگیرم. برای همین سیگنال ها با هومن جهانگرد اومد، حالا با در واقع شب انتخابات آمریکا، چون من سالها این انتخابات رو دنبال میکردم و حس میکردم آگاهیم هم نسبت بقیه بیشتره که حالا اصلا شیوه انتخاب چجوریه، آرای الکترال چیه، بعد چه اتفاقی میفته، اصلا این عدد از کجا میاد، میدونی و این جزئیاتی که جزئیات کلا من رو جذب میکنه. من آدمی ام که یه جزئیات جذاب خیلی برای من در واقع جلب کننده است، خب جذابه. و بعد که اون شبی که این کارو ما کردیم، از شب تا صبح یه پوشش داشتیم، بعد من دیدم که دوست دارم خب بشینم صحبت کنم هر روز، و بعد هر روز شد، بعد دیگه حالا تا برسه به اون نقطه‌ای که مثلا حالا هفته یه بار باشه، 10 روز یه بار باشه، و بعد یه جایی رسید دیگه ادامه ندادم. خب ادامه ندادم، تو همین برنامه قابل از این رو ضبط کردم و حالا این وسطا همه میومدن میگفتن آقا تصویریش کن. خب من داشتم فکر می‌کردم چجوری این رو تصویری کنم. خب چون صدای همینجوری ساده و در واقع بدون تصویر هم جذاب نیست. آدم‌ها دوست دارن یه تصویری ببینن. خب صدای خالی خصوصا توی اینستاگرام
خیلی جالب نیست. مثلا باید بریم شاید تو کست باکس اینو بذاریم. خب اما من خب مخاطبم تو اینستاگرامه، میخواستم در واقع شروعم اینستاگرام باشه، برای همین من مثلا این چنل یوتیوب رو هم که راه انداختم الان 40-50 تا مثلا سابسکرایبر داره. چرا؟ چون نتونستم افراد رو متقاعد کنم که اینا بیان تو این فضا. خب چون اینا همشون تو اینستاگرامن. حالا من برای اینکه بتونم این رو تصویری کنم احتیاج داشتم که یه مقدار زمان بگذره. خب نوامبر شروع کردیم، دسامبر، ژانویه، فوریه، مارس، آوریل، 5 ماه گذشته. خب تو این 5 ماه من نزدیک 30 تا 40 تا اینا قسمت از این برنامه رو من درست کردم. خب من یه اقدامی رو شروع کردم، یه تجربه به دست آوردم. حالا باید بذارم این تجربه یه مقدار بگذره ازش، بهش فکر کنم، ببینم آقا من اصلا دوست دارم این سیگنال ها با هومن جهانگرد رو ادامه بدم یا افتادم توی چاهی همش میخوام هر هفته که شد بیام این برنامه رو درست کنم. هر وقت فکر کردید یه کاری رو نمیدونید چرا دارید انجام میدید باید استاپ کنید. یعنی مثلا یکی هم میپرسه تو چیکار میکنی مثلا این روزا؟ فکر میکنم. چون فکر میکنم، سعی میکنم عجله نکنم. چیزی که یاد گرفتم تو ایران، کار در ایران، چرا؟ چون همش دیدم افراد، شرکت ها، سازمان ها، حالا چه در کار چه در زندگی، همش مشغول عجله کردنن. بعد یه کشوری با این همه تاریخ، 3000 سال تاریخ داره، چرا عجله میکنید انقدر؟ چون که وقت داری. 3000 سال گذشت، 3000 سال دیگه هم روش. و عجله، میخوام این یه توصیه بکنم به هر کسی، به همه افراد، عجله نکنید توی زندگیتون. هر وقت هم کسی اومد به شما گفتش که چی کار میکنی مثلا، قرار نیست برای دیگران مشخص باشه که شما چی کار میکنی، برای خودت باید مشخص باشه. خودت و خودت. اگر خودت میتونی خودت رو توجیه کنی، اگر خودت جواب سوالایی که از خودت میپرسی رو داری، دیگه لازم نیست به بقیه حتی توضیح بدی. به قول مهران مدیری، توضیح دادن، شرح دادن اثر ضعفه. شما برای خودت باید توجیه داشته باشی. خب و من برای خودم میخوام اینو بگم، من اگر یه سال خورده پیش این مسیر جدید باز نمیشد و به نقطه‌ای نمیرسیدم، هیچ وقت سیگنال ها با هومن جهانگردی ضبط نمیشد. چرا؟ چون من رفته بودم ذهنیتمو توی چند سال کار کردم تو ایران توی حالتی قرار داده بودم که اون نمیذاشت من بالاتر و بزرگتر فکر بکنم. با اینکه خودم همیشه فکر می‌کردم یه آدمی هم که out of the box فکر میکنم، اما تا به یه نقطه‌ای نرسیدم. حالا اینو از عباس کیارستمی اینجا وام میگیرم که میگفتش که من تا وقتی که وضع مالیم خوب نبود، هر فیلمی که میساختم ممکن بود که مثلا تماشاگران خوششون بیاد، اما به دل من نمیشست. چرا؟ چون من فیلم رو میساختم که برم اجاره خونه‌مو بدم، فیلم رو میساختم که پول مدرسه بچه‌مو بدم. هرم مظلوم، اون نیازهای ما تا به اون نقطه‌ای نرسه که برآورده بشه، ذهن من به مرحله بعدی نمیره. من همش نگران اجاره خونه بودم. خب وقتی 1 ماه، 2 ماه، 3 ماه تونستم این فکر رو نکنم، سیگنال ها با هومن جهانگرد ایجاد شد، سوشال آرت سیگنال ایجاد شد. یعنی اون فشارهای روی مغز من برداشته شد. چیزایی که در طی سالها، حالا ازدواج نکرده بودم به یه شیوه دیگه، وقتی ازدواج میکنی مسئولیتت بیشتر میشه، یه نفر نیستی، یه نفر دیگه هم هست، حالا با همه اون اطرافیانش و فکر و خیالاش، خب و اونا مال تو میشه، پس تو باید بشی 2 نفر. خب پس فشار بیشتر میشه و این فشاره تا برداشته نشد، من نتونستم نه سیگنال ها با هومن جهانگرد رو را بندازم، نه اون برنامه انتخابات رو انجام بدم، نه بعد ادامه بدم، نه بعد سوشال آرت سیگنال که تو نوامبر تأسیس شد، در واقع به صورت رسمی از آگوست 2024 ما شروع کردیم. ولی تقریبا 3-4 ماه طول کشید که ما تازه این رو ستاپ کنیم. 25 نوامبر 2024 ما عملا شروع کردیم. یعنی 5 ماه هم 5-6 ماه هم حتی هنوز، یعنی 6 ماه نشده. و اینو میخوام به کسایی که اینو میبینن بگم، سعی کنید از اون فضایی که دور و بر خودتون ساختید، فکر میکنید هستید، خودتون رو خارج کنید و به خودتون نگاه کنید از دور. اگر این کار رو نکنید، ببینید 10 سال، 15 سال، 20 سال، 30 سال گذشت
و اون وقت دیگه اون تایمر رو از دست دادی. من هیچ وقت دیگه 40 سالم نیست، دیگه 30 سال که دیگه هیچ وقت، 20 سال دیگه هیچ وقت. الانه که تازه این فرصت رو دارم، وقت دارم، زمان دارم، جونشو دارم، میتونم یه کاری انجام بدم. زمان ما کوتاهه.